پس از جنگ جهانی دوم، کره به دو قسمت جنوبی تحت کنترل ایالات متحده و شمالی تحت کنترل اتحاد جماهیر شوروی تقسیم شد. در جنگ 25 ژوئن 1950 کره بیش از 3 میلیون تلفات به جای ماند. حتی پس از جنگ گرم، یک جنگ سرد بین دو طرف با فرستادن جاسوس‌های بیشمار به راه افتاد. این فیلم بر اساس زندگی واقعی پرونده ونوس سیاه است که در دهه 90 به عنوان یک جاسوس فعالیت می‌کرده است. تمامی کاراکترها و اتفاقات برای فیلم طراحی شده‌اند و ممکن است با اتفاقات واقعی فرق کنند. ارائه ای از نماوا. جاسوسی به شمال می رود. کره شمالی در پاسخ به درخواست IAEA برای بازرسی راکتور هسته‌ای یون بیون اعلام کرد که از پیمان NPT خارج می شود. کره جنوبی و آمریکا هر دو درخواست جلسه اضطراری کردند تا برای اقدام متقابل در برابر کره شمالی تصمیم بگیرند. شبه جزیره کره در حال فرو رفتن به بحران عمیق تری است. بگیرینش. هی چه خبره؟ ولم کنید چه کار میکنی؟ آقای هوانگ بیلچو، تو کی هستی؟ من عملیات‌های خارجی سازمان اطلاعات ملی رو رهبری میکنم. باید با من بیان. بگیره. بلم کن. تو ژانویه یکی از مامورای اطلاعاتی NIC ازم خواست جاسوسی شمال بکنم. اون گفت جلوگیری از فعالیت‌های هسته‌ای شمال تنها راه نجات کره است. برای همین قبول کردم که جاسوس بشم. از اون روز به بعد باید آدم جدیدی می‌شدم. هر روز نوشیدنی می‌خوردم. زیاد قمار می‌کردم. باید خود سابقمو به عنوان یه افسر ارتشی پاک می‌کردم. اینم 10,000. از همکارای قدیمیم به بهانه شروع کار جدید پول قرض می‌گرفتم. تو هیچ وقت نمی‌خوردی. چت شده؟ و چرا از وزارت دفاع اومدی بیرون؟ ممکن بود به زودی سرهنگ بشی. خودت سرهنگ شو. من ترجیح میدم رئیس شرکت بشم. خیلی ازت ممنونم. بعد از قرض کردن از این ور اون ور، یهویی دیدم تا خرخره تو قرضم و بالاخره اعتبارم خراب شده بود. این به خاطر گمراه کردن جاسوسای شمال و پاک کردن هویتم بود. این اولین ماموریت من بود. خدافظ. دومین ماموریتم این بود که فیزیکدان کیم جانگ هیوک، کسی که حقیقت‌های کلیدی برنامه هسته‌ای شمال رو می‌دونست، و به کره جنوبی بیارم. مارس 1993، اتاق بازجویی سازمان اطلاعاتی نات.
ببینم میشه بپرسم اینجا چه خبره؟ ها؟ بشین. آقای هواین بیونشول، همونطور که میدونید ما به دلیل فعالیت‌های هسته‌ای شمال داریم بحران بزرگی رو پشت سر میذاریم. من در این باره چیزی نمیدونم. شاید شما ندونید، اما استادتون کیم جانگ یو خوب میدونه. اون به همین دلیل مرتب به پیون یانگ میرفته. اون وقت اون دوستی که با هم بود چی میشه؟ آیا شما میدونید اون یه جاسوس از طرف شمال بوده؟ حتی اگر نمیدونستیدم تو کره جنوبی میتونن فقط به دلیل اینکه باهاش ملاقات کردینم دیپورتتون کنن. و اگه موضوع جدی باشه طبق قانون امنیتی سازمان اطلاعات مجازات میشید. باورم نمیشه. پس من الان باید چی کار کنم؟ حتما سرتون شلوغ بوده. ممنون که این همه راه اومدی. منظور چیه فکر کردی؟ این اتفاقو از دست میدم؟ به خاطر نشست اومدم اینجا، ولی اومدم تو رو ببینم. خیلی ممنون. خیلی خوب، بریم. لطفاً در نشست NI ترویج صلح و همکاری های آسیا در جای خود بنشینید. استاد. بله. اجازه بدید یه فرد مهم رو بهتون معرفی کنم. آماده تخلیه. پنجره ها رو ببندید. در سالن زنگ هشدار آتش زده می شود. لطفاً برای تخلیه از نزدیکترین خروجی استفاده کنید. من یه دانشمند فیزیک هسته‌ایم، ولی برای یه دانشگاه چینی کار میکنم. برای همین از جریانای پیونگیانگ نمیدونم. یه دانشمند فیزیک هسته‌ای که امسال 26 بار به پیونگیانگ رفته چیزی از برنامه هسته‌ای نمیدونه. باورش سخته. من بهتره برم، الان نشست شروع میشه. لازم نیست به نشست برید. کل جریان این نشست فقط یه پوشش بود که شما رو به اینجا بکشونیم. بفرمایید. شنیدم حقوق دانشگاهیتون ماهی 45 دلاره. به نظرم ارزشتون بیشتر از این است. اگه با ما همکاری کنید حاضرم همین الان 100,000 دلار بهتون بدم. به اندازه حقوق 200 سالم یک جا. توجه همو جلب کردی، ولی نمیتونم چیزی که نمیدونم و بهتون بگم. شنیدم که همسرتون نگران قبولی بچه هاتون تو دانشگاه است. ما میتونیم تو اون مورد هم کمکتون کنیم. کمک کردم به بچه هم یا 100,000 دلار؟ باید بین این دوتا انتخاب کنم. 100,000 دلار و آینده بچه هاتون، جفتش به قیمت یکی. برنامه هستی؟ از بعد از سقوط دیوار شرقی در سال 89 شروع شد و با نظارت محققای دانشگاه کیمچیک در آکادمی علمی پیونگسونگ پایه‌گذاری شد. بنابراین الان بعد از 4 سال دلیل میپرسین آیا کره شمالی داره روی انرژی هستی کار میکنه؟
دیگه روش کار نمی کنن. دیگه بهش رسیدن. منظورت اینه که کره شمالی الان سلاح هسته‌ای داره؟ این که سلاح داره یا نه؟ به شدت مخفیانه است که فقط افسرای ارشد اداره 131 تحت فرمان کیم جونگ ایل می دونن. میگن به خاطر انرژیه، ولی اگه به غنی‌سازی پلوتونیوم رسیده باشن دیر یا زود سلاح هم می سازن. مأموریت بعدیت اینه که به دانشمندای هسته‌ای نفوذ کنی و ببینی چی کار دارن میکنن. کمیته اقتصادی خارجی انکی در پکن، مدیرش رینگ میونگ اونه. از فارغ التحصیلی برتر دانشگاه کیم سونگ، تمام تجارت ارزی خارجی شمال دست اونه. اون وابسته به ارتش یا اطلاعات نیست، بنابراین درجه ای نداره، ولی تأثیرش در شمال غیر قابل تصوره. اون تنها کسیه که میتونیم بهش دسترسی داشته باشیم که کیم جونگ ایل رو به صورت خصوصی میبینه. برای نزدیک شدن به اون خودتو به شکل یک تاجر در بیار. فقط سه نفر از جمله من هویت تو رو میدونیم. این قراره یک مبارزه تک نفره باشه. میتونم بپرسم دو نفر دیگه کیا هستن؟ من، رئیس اطلاعات و کد یک. روزی که پیون یان سقوط کنه کنار رود تیدانگ میبینمت. مارس 1995، بازار سنتی پکن. من خیلی از آدمای خوب تو پکن و داندونگ از دست دادم. بعضیاشون دزدیده شدن و به شمال برده شدن. بقیه‌شون بی‌رحمانه کشته شدن. باید یه فروشنده خوب باشی. هر اشتباهی توی چهرت، لباسات یا رفتارت فوراً افشات می‌کنه. ببینم، گفتی اهل جنوب گیونگسانگی؟ نگاه کن، بیا برادر، محصولاتی مثل اینا رو هیچ جای دیگه نمیتونی پیدا کنی. انبار کردن اینا آسون نبوده ها. بیا ماشه اینو بکش تا صدای ارزش واقعیشو بشنوی. بیا امتحان کن، زود باش. اینطوری اینطوری ببین، یه چیز دیگه هم داره، یه حمله مرحله دو هم داره. میخوای نشونت بدم؟ همه چیز رو بسیار میکنم، خوکای کاپیتالیست. نظرت چیه؟ کیوهارا هیساشی، یه کره الاصل ژاپنی، احتمالا تنها راه نزدیک شدن به مشاور اقتصادی خارجی انکی. رابطه های انایس تو پکن چی؟ این یه رابطه که توسط مامورای سفید پوستمون ایجاد شده. اون اصالتاً چینیه، بنابراین چیزای زیادی میدونه و میتونه کمک کنه. همه بهش میگن دکتر جنگ. میگن به کره شمالی نزدیکه، ولی از اونجایی که دنبال منفعت خودشه، نه شمال و نه جنوب واقعا بهش اعتمادی ندارن. پس تنها راه همینه که خودمو به کیوهارا وصل کنم. این کاملا به خودت بستگی داره. سب کن، سب کن بابا، سب کن. یه چیز دیگه هم دارم، یکم آب معدنی کوه سیندوک نمیخوای؟ توش پر از یون و اسید آمونیاک، برای سلامتی عالیه. به خدا، آره عالیه. فکر میکنی بعد از سه ماه گشتن تو پکن با یه مشت اسباب بازی بچه برمیگردم؟ اصلا تو خودت اینا رو برای بچه هات میخری؟ کی اینجا داره ضرر میکنه؟ عزیزم، اسباب بازی ها مرز ندارن. تو پیونگیانگ اینا تمامشون به فروش میرسن. تو احمقی یا خودتو زدی به؟ یه چیزی برام گیر بیار که بتونم روش برچسب قلابی بزنم. سیگار یا ماشین؟ ببین، اگه اول تمام اون اسباب بازی ها رو ازم بخری، اون وقت برات جورش میکنم. ای عوضی، من چند تا از اون زهر ماریا برای تو خریدم. ببین کیوهارا، دیگه باید کاری ندارم، تمام شد. نه سب کن، سب کن بابا، وایسا دیگه، بذار بگم بابا.
سلام آقای کین. شما کس دیگه ای رو این اطراف نمیشناسید؟ آه دیگه دارم دیوونه میشم، هیچ جا نمیتونم محصولات کره شمالی رو پیدا کنم. تاجرای اینجا همشون دزداری هن، پول توش نیست، فقط آره فقط جیب به جیبه. خیابونای اینجا کثیفن، از غذاهاش هم متنفرم، دیگه دارم دیوونه میشم. آره دقیقاً، خوب میدونی من کلی پول دارم، میتونم هزینه ورودشو بدم، فقط نمیتونم کسی رو پیدا کنم که یه بلیط بهم بفروشه. اینو بهم بده، الان دارم یه چیزی میخرم، بهت زنگ میزنم. آقا رولکس هسته، جنسش عالیه، مطمئن باش. پکن هتل میلنیوم. وای خسته شدم، کل روز داشتم به نمونه ها نگاه میکردم. آره چی داری میگی؟ من به خاطر کار اومدم اینجا، فکر میکنی دارم دروغ میگم؟ آره دارم دوباره فکر میکنم، اگه جواب نده برمیگردم. مناقصه هنگ کنگ یکی دو سال دیگه است، میتونم شانسم رو اونجا امتحان کنم. چقدر طول میکشه؟ حتی اکثر چند هفته. چند هفته؟ یعنی ممکنه؟ آره البته، اگه به چیزی رسیدی خبرم کن، تلفنی در ارتباطیم. باشه پس بهت زنگ میزنم. این دفعه خوب جمع کن. باشه. خدای من وقتی به اون اجرای بولشوی فکر میکنم. هی رئیس نگران نباش. خب باشه پس. خیلی خوب، بعدن حرف میزنیم. خداحافظ. موفق باشی. شیش ماه از وقتی با کیوهارا، کسی که به مشاور اقتصادی خارجی نزدیک، تماس گرفتم میگذره. هنوز با هیچ کدوم از مقامات ارشد کره شمالی ملاقات نکردم، ولی امروز اتاقم رو گشتن. موهایی که اطراف اتاقم قرار داده بودم جا به جا شده بودن. این یه نشونه است که راجب من به مقامات ارشد گفته شده. یه افسر اطلاعاتی که تبدیل به یه تاجر پولدار شده. وقتشه که برای اون شمالی های تشنه پول یه طعمه غیر قابل امتناع پرت کنم. بندر اینچئون، اسکله 4. سال جدید قمریه، واسه همین داریم تموم میکنیم، نصفش گردو و نصف عناب. آره به ارزش 400 هزار دلار. از کره شمالی. صورت حسابو برات فکس میکنم. باشه. سلام، شبکه خبره؟ من یه گزارش دارم. محصولات کشاورزی در قالب محصولات کره شمالی دارن به شکل غیرقانونی به طور گسترده‌ای به کشور وارد میشن. محصولات چینی در بسته‌بندی کره شمالی دارن وارد کشور میشن. سلام خانم، این کیمچی کره‌ایه؟ خودمون درستش کردی. از اداره صنعت اقیانوس آرام هستم. روز خوش. شما فکر میکنین این روز خوشه؟ گزارشات اخبار رو دیدین؟ برای ما محصولات چینی فرستادین و ادعا کردین مال کره شمالی ان. الان جرای بارا رو گرفتن و ما در حال ورشکستگیم. اون وقت میگی روز خوش؟ پکن، دفتر جانگ سونگ هون، دفتر کره شمالی برای درآمدهای ارزی خارجی. متعلق به کره شمالی باشه. دیوونه شدی؟ تا بار جدید رو برام نفرستین؟ از پول خبری نیست. الو. چی گفت؟ حالا چی کار کنیم؟ اگه پول تاجرای چینی رو ندیم قطعا گزارشمون میکنه. زود باشید، خوب بشمارید. شما کی هستید؟ بی حرکت دستورشون کنید، همشونو بدید. میتونیم پولتونو بهتون بدیم؟ بیار. پکن، مشاور اقتصادی خارجی کره شمالی. بله بله، من طبق دستور شما عمل میکنم فرمانده. پیونگ یانگ،
برادرزاده فرمانده جنگ سانگ تیک، جنگ سانگ هون، گردوی چینی و به عنوان کره شمالی به جنوب فروخته. اما حالا گیر افتاده و پلیس چین دستگیرش کرده. انجمن چی میگه؟ میگن 3 ساعت پیش تو پکن شایعش پخش شده و پرسیدن چرا ما نمیدونستیم. از اونجایی که این سابقه انجمن خراب میکنه گفتم فوراً حلش کنیم. حالا چقدر پول باید بسلفیم؟ 250,000 دلار. ای سی چقدر داره؟ اگه همه چیزو بریزیم رو هم 100,000 دلار. کسی هست که بتونیم ازش قرض بگیریم؟ در این صورت اول به رئیس گزارش کن. اگه کره شمالی تکنولوژی هسته‌ای داشته باشه ممکنه مشکل خیلی جدی باشه. موشک هایی که سال پیش آزمایش شدند 1,000 برابر پیشرفته تر از موشک های سال قبل هستند. این اتفاق ممکنه خطرات خیلی جدی رو برای هموطنان ما پیش رو داشته باشه. بله آقای پارک سوک یانگ، من رئیس ری از دفتر مشاوره اقتصادی خارجی هستم و قصد دارم باهاتون ملاقات کنم. همین الان؟ باشه خوب، کجا باید بیا؟ همین الان از هتلت بیا بیرون، یه ماشین برات میفرستم. موقعیت عوض شد، از در پشتی برو بیرون. از پشت به پیچ چپ، بعدشم برو ورودی بازار شبانه. آقا گل بخر، گل بخر دیگه. نه جلو تو نگاه کنه. به پیش راست و برو جلو تا ساختمون سوم پلاک 2 عمارت هویچی ها رو ببینی. از درش وارد شو و به راهت ادامه بده. کنار در خروجی رستوران کوریو رو میبینی، اونجا میبینمت. هیچ کس تعقیبش نمی کنه. رستوران کوریو. باید بگردیمتون. آهای، اون مهمونمونه. چی کار دارید میکنید؟ این روزا جاسوس ها حمله کردن که جمهوری ما رو بترسونن. همکارامون حساس شدن. منو ببخشید، حتما وحشت کردید. اصلا نگران نباشید. اگه اصل بخوای گاهی وقتا باید نیششم بخوری. شما روحیه جسوری دارید. بفرمایید.
راجب خودم چیز زیادی برای گفتن نیست. من فقط یه آدم معمولیم. میتونین رئیس رئیس صدام کنی؟ من پارک سوکیونگ از شرکت تجاری سئولم. باید بگم این اولین ملاقات ماست و بلکم آخرینش. هنوز نمیدونم. ای بابا، دنیا پر از چیزاییه که نمیدونیم. راحت صحبت کنید. قبل از صحبت درباره کار، رو راست به هم بگید آیا میتونید تو جرایم رئیس جان کمک کنید؟ درسته، من اخبارو دیدم. پلیس گرفتتش؟ خب چرا که نه، باید به هموطنم که به کمک احتیاج داره کمک کنم. خوبه، به نظر میاد که ما با هم توافق داریم، پس بریم سر اصل مطلب. من فقط 3 تا سوال راجب کارتون میپرسم. شما قبلا تو وزارت دفاع کره جنوبی بودین؟ بله، تو بخش اطلاعات بودم. قبل از اینکه اخراج بشین رفتین زیر بار قرض؟ میدونین پول خیلی عجیبه، یه هوی ناپدید میشه. انتظار شنیدن اونو نداشتم. شما ضرب المثل مارکس رو تو وزارت دفاع میخوندی؟ معذرت میخوام، پرید تو گله اون. حالا سوال دوم، شما میخواین از ما چی بخرین؟ خب سود آدم رو کور میکنه، هرچی که پول از توش در بیاد. سوال آخر، میتونین راجع به کره جنوبی به همون اطلاعات بدین؟ سریع پیش میرید ولی یهو کجا پریدید؟ من فقط دارم رو راست حرف میزنم. منظورتون اسرار دولتیه؟ فقط هرچی که میدونین و رو راست بگین ازتون راضی میشم. برای ساختن اعتماد بینمونه. اشتباه متوجه نشین. میتونم یه سوال بپرسم؟ البته. شما میخواین کار سیاسی بکنین یا این که میخواین پول در بیارین؟ من ممکنه باور کنم که مردی که از ارتش اخراج شده الان رفته تو کار تجارت، ولی انجمن انقدر راحت متقاعد نمیشه. من میفهمم چی میگین، ولی من اخراج نشدم، من استعفا دادم و اومدم بیرون. تحقیقاتتون رو درست انجام بدین. خانه امن سازمان اطلاعات نقص احساساتش رو مخفی نگه میداشت و ماهرانه از تهدیدهای تحریک‌آمیز و اطمینان خاطر مجدد استفاده میکرد. به نظر میاد اراده آهنینی داره. چیزایی که خواسته بودی. تقریبا تمام مقامات دولتی این اطلاعات رو شنیدن، حتی محرمان هم نیستن. میتونی با اینا متقاعدشون کنی؟ وقتی گفتن رو راست باش یه معنی توش نهفته بود. بیا از پرونده به واقعیت. این یه اثر هنریه که حتی خود رولکس هم فکر میکنه واقعیه. با خیال راحت ازش استفاده کن. حواست باشه محصولاتی که انتخاب میکنی رفتن به کره شمالی رو ایجاب میکنه. یه چیزی که بازرسی لازم داشته باشه و نزدیک به راکتور یونگ بیونگ باشه، مثلا رو یا سنگ آهن. اول به حرفای اونا گوش میکنم و بعدش با سرعت خودم میکشونمشون. فکر نمی‌کنی وقتشه که صداهاشون رو ضبط کنی؟ باید حداقل به تیم تحلیلگرمون یه صدای ضبط شده بدیم. بعد از ظهر بخیر. $250,000 که جانگ از محصولاتش قرض گرفته به اضافه $10,000 برای باج به پلیس، یعنی مجموعاً $260,000 تا. و اینم اطلاعاتی که خواسته بودین. خودتونو معرفی کنید. ایشون جانگ موتیک هستن از AAC. از دیدنتون خوشحالم. پارک سوکیون گم از تجارت سئول.
جنگ بوتیک هستم. تنها تو میذارم که راجع به همه چی صحبت کنید. نماینده مجلس کیم سانگته دو تا خونه داره، دومیش با بازیگر آنسوجینه. این چیه؟ منظورت چیه؟ خاطوش نوشته دیگه. منظورم اینه که حقیقت داره. قبلا که داشت، شاید هنوزم داشته باشه، کسی چه میدونه. آنسوجین، فکرشم نمیکردم، ولی ما اطلاعات دیگه ای رو ترجیح میدیم. دستورات عملیاتی یا تصاویر ماهواره‌ای چطوره؟ خبر جدیدی برامون نیاوردی؟ خب قبلا هم بهتون گفتم، از وقتی که از وزارت دفاع اومدم بیرون خیلی میگذره. لطفا درک کنید ای بابا. من از سازمان امنیتی دولتی هم، برای ماموریت به ASC فرستاده شدم. پس من با رئیس ری توی مسیر نیستم. تو مسیر چیه؟ فقط میخوای پول در بیاری؟ خب معلومه، به خاطر همین این همه راه اومدم. تجارت. در این صورت زحمت وارد کردن محصول رو نکش. اسرار نظامی رو برام بگو. بستگی به اطلاعات داره، ولی برای موضوعهای محرمانه میتونم $300,000 بدم. ای لعنتی، چند بار باید بهت بگم؟ ببین، من ارتشو گذاشتم کنار و اومدم اینجا، خودم رو کوچیک کردم تا از خانوادم حمایت کنم، ولی 20 سال تحصیلات ضد کمونیستی دارم، کلمه کمونیست هنوز بدنم رو میلرزونه. ولی خدای من، تو میخوای من جاسوسی کنم؟ اینطوری نگام نکن. یه تاجر پولو پس میزنه؟ پس هدفت هیچ وقت پولدار شدن نبوده. البته تصمیم نهایی رو حزب میگیره، ولی فکر نمی کنم تجارتت با ما خوب پیش بره. خیلی خوب، فراموشش کن، به جهنم بابا. فکر کردی نمیتونم جای دیگه ای پول در بیارم؟ ایش لعنتی، به این کره شمالی اصلا نمیشه اعتماد کرد. شوخیت گرفته، به من گفتی بیام اینجا تا بازی در بیاری؟ میبینم که عصبانیت کردیم، با هم شام بخوری؟ شما ول کن، من گرسنم نیست بابا. هنوزم تو هتل میلیون میمونی؟ اگه میدونی پس دیگه چرا میپرسید؟ میرم وسایلمو جمع کنم برم خونه. پس باید قبل از رفتنت ببینمت. تا 3 دقیقه دیگه بیا رستوران اسکایلاین دیدنم. سلام. سلام. اینو برای من نگه می‌داری؟ اسمتون چیه؟ آقای پارک. آقای پارک، اینو بگیر بذار اونجا. باید بگردیمتون. هی رئیس جانگ، به خاطر حفاظت از افسرهای خارجیه. خدای من، عذر میخوام آقای پارک. این مأمورای جذابی اینجا داریم. بشینید. نه نریزید، من لب به این چیزا نمیزنم. میدونم از زمان ارتش با این چیزا مشکل داشتید. ما رو مسخره کردی؟ مسخره نه بابا، چه حرفیه. من خیلی از این چیزا دوست ندارم. خب به دلایل شخصی گذاشتمش کنار. اجازه بدید من یه لیوان براتون بریزم.
اگه چیزی رو بهمون پیشنهاد میدین باید یه چیزی هم قبول کنید. در غیر این صورت فکر میکنیم دلتون نمیخواد با ما کار کنید. ما کره شمالیا با کسایی که با همون نوشیدنی نخورن مذاکره نمی کنیم. نه اینطور نیست که دلم نخواد. وای واقعا باید توضیح بدم؟ راستش پدر من به خاطر مصرف اینا مرد. تو مراسم ختمش مادرم دستم و محکم فشار داد و التماسم کرد و گفت لطفا لب به این نوشیدنی ها نزن. حالا به خاطر یه نوشیدنی تاریخچه خانوادگی تو فروختی؟ تو ظاهر و باطنت یه کاپیتالیست سطحی نگره. وایسا ببینم تو الان چی گفتی؟ من خانوادم رو میفروشم؟ تو فکر کردی که کی هستی حضرت آقا؟ اصلا تو چند سالت کمونیست فسخلی؟ ببینم ترس ادبت میکنه؟ تو دیوونه شدی؟ زود با شلیک کن عوضی کی تو رو تربیت کرده ها؟ رئیس جنگ ما اینجا هممون توی قایقیم ولی کلمات تیزی مثل ترس ممکنه قایق رو سوراخ کنه. تو میخوای هممون غرق شیم؟ حق با آقای پارکه، باید طبق خواسته پدر مادرامون رفتار کنیم. خیلی چیزا باید از شما یاد بگیریم. واقعا معذرت میخوام، باید خودم رو کنترل میکردم ولی خب اخلاقم، وای صورتم سرخ شده. خب بهتره برم یکم هوا بخورم. منو ببخشید. رئیس جنگ نمیخوای پول در بیاری؟ وقتی آقای پارک برگشت عذرخواهی کن و برو بیرون. یه ساعت دیگه رفتار غیر معمول دیده شد. وسایلی که قبلا گذاشتم. آقای پارک بفرمایید. ممنون. آقای پارک خیلی وقته که رفتید، بگیرینش. به من دست نزنید عوضی ها. وای کی میخوای تمومش کنی؟ نمیفهمم چرا اینقدر منو میگردی. مسئولیت تجارت خارجی با رئیسه، مسئولیت من امنیت ملیه. بگردینش. چی؟ بلم کنید عوضی ها، من با شما کار نمی کنم. کمونیستای لعنتی به پلیس زنگ بزنید. کمکم کنید. رولکس اینجا چه خبره؟ قربان من فقط دارم به خاطر شورش از قوانین پیروی میکنم. آره میدونم داری سعی میکنی کارتو انجام بدی، ولی میدونی مشکل چیه؟ حزب بهمون دستور داده که با احترام از اون پذیرایی کنیم. برو. آه خدای من، اینا واقعا رولکس هن؟
ببین چه چیزایی با ارزشی رو زمین افتادن. آقای پارک، شما 3 از اینا آوردین. خب من فقط طبق دستورات رهبر بزرگمون کیم جونگ ایل، ما به شما مهمان عزیز ملتمون آقای پارک سوک یونگ از صمیم قلب خوش آمد میگیم. ای وای، خیلی ممنونم. خدای من. برای سیگار و ماشین، انجمن صنعت سبک الانم داره رو محصولات ژاپنی و چینیش برچسبای ساخت کره شمالی رو میزنه و بعدش هم دوباره به خارج صادرشون میکنه. رقابت با اونا اصلا منطقی نیست، سود زیادی هم توش نیست، پس فکر نکنم بتونیم کار مورد ترجیح شما رو انجام بدیم. پس اون وقت محصول دیگه مد نظرتون نیست؟ مثلا میتونیم مواد معدنی مثل روی یا آهنم وارد کنیم. از دیدگاه ما، به جز واردات خاص، دوست داریم شما یه چیز بلند مدت‌تر پیشنهاد بدید که به جفتمون، به هر دومون سود برسونه. منظورتون همکاری با شرکت‌های کره جنوبیه؟ بله، کاملا درسته. کلی شرکت هست که میخوان وارد کره شمالی بشن. ادغام نداریم. این خواسته ی جنرالمون کیم جونگ ایله. خب اگه ادغام ندارین پس چی میخواین؟ به خاطر همین به شما احتیاج داریم. همونطور که گفتین، وقتی که توی جامعه کاپیتالیست زندگی میکردین، یاد گرفتین که چطور از کاپیتالیسم استفاده کنین. اگه از درخواستتون خوشمون بیاد، به دادن حقوق انحصاری تجاری فکر میکنیم. من از وقتی که قدرت به جیانگ زمین رسید اومدم اینجا و تو این 2 خیلی چیزا تغییر کرده. این قدرت اصلاحات بازاره. این عتیقه تو مقبره کوریو دیناستی کشف شده. برای ما کار راحتی نیست. برای همین از شما میخوایم تو کره جنوبی تبدیل به پولش کنید. به عنوان یه عتیقه این هیچ ارزشی نداره. ولی عجیبه. اگه واقعا شمالی ها اینو بهت دادن پس باید واقعی باشه. اون وقت قیمتش چقدر میشه؟ اگه واقعی بود حدوداً 500,000 دلار. اگه زیاد بهشون پول بدم شک میکنن که یکی پشتمه، ولی اگه ندم ممکنه معامله فسخ بشه. فکر میکنم این یه امتحانه، یه راز آشکار که دفتر 39 عتیقه قاچاق میکنه تا بودجه دولت کیم جونگ ایل رو در بیاره. اگه واقعی بود اونا هم واقعاً دنبال پول بودن، ولی چون نیست احتمالاً دارن امتحانت میکنن. برنامه تجارت چطوره؟ فکر میکنی واقعاً ضبط تبلیغ تو کره شمالی ممکنه؟ رئیس جمهور از قبل اجازه‌شو داده. فقط به تایید CIA احتیاج داریم. اگه بتونی یه گروه فیلم برداری برداری یا آزادانه تو کره شمالی حرکت کنی، نهایتاً میتونی تجهیزات هسته‌ایشون هم ببینی. این یعنی میتونیم از نزدیک دشمنمون رو ببینیم. اون تبلیغ مثل یه اسب تروایی میمونه که ما رو وارد میکنه. اگر رسماً با شمال شروع به تجارت بکنیم، احتیاج به تایید همه جانبه رهبرشون داریم. پس باید یه اسب تروایی خوب پیدا کنیم. هانگ چان جو، 43 ساله، بعد از 15 سال به عنوان تهیه کننده آگهی بازرگانی حالا مستقل شده و فیلمبرداری یه آگهی تو کره شمالی خاصه بلند پروازانشه. قبلاً که
تو چیل کار میکردم اون تبلیغ کوکاکولا با شیمهای جین تو بار چین آپو یادتون میاد؟ اون مال من بود، ولی الان یه سوپرستار کافی نیست. رو قله کوه بیکتو اون دریاچه کارتر یادتون میاد؟ حزب حاکم فروپاشی کرد. حزب مخالف دموکراتیک در انتخابات محلی به پیروزی بزرگی دست یافته. با بازگشت کیم ده جونگ به سیاست، مباحثات سیاسی رو اونها کنترل میکنن. سلام، ما امروز اومدیم خونه کناریتون، واسه همین براتون کیک برنجی آوردم. آه سلام، واقعا ازتون ممنونم. کیه؟ ایشون اومدن خونه کناریمون. ایشون شوهر من هستن. خب از دیدنتون خوشحالم، دوباره میام دیدنتون. بله، از دیدنتون خوشحالم. تبلیغ مهم موضوعشه. موضوع اگه میتونستم کاری کنم جواب بده. خیلی ممنونم، متشکرم. تو کل اخبار پخش میشد، خیلی صدا میکرد. ولی چه میشه کرد؟ پامم نمیتونم تو کره شمالی بذارم، فقط پولم رو ریختم دور. عجیبه، چند سال پیش باید با آشنا میشدم. سب کن ببینم، تجارت تو با کره شمالی که نیست، هست؟ میگم سوکیون، چطوره با هم کار کنیم؟ من که چیزی از تبلیغات نمیدونم، چطور میتونیم با هم دیگه همکاری کنی؟ چیو میخوای بدونی؟ یه محصول میخوایم و یه بازیگر و یه لوکیشن، بعد فیلم میگیریم، تمومشو بسپار به من. من چندین سال این کارو میکنم. سوکیونگ؟ امیدواره که موفقیتش در انتخابات ژنرال آوریل هم ادامه پیدا کنه. حزب حاکم درخواست متوقف کردن جنبش‌های حزب مخالف رو داره. متشکرم. ببینم، فکر میکنی کدوم حزب برای کار ما بهتره؟ مطمئنم پیروز میشیم. نمیدونم، من اهل سیاست نیستم. بیا به این فکر کنیم، اگه کنفرانس هفته آینده پکن برگزار بشه چی میشه؟ حق با توه. آره، من اصلا حواسم نیست. برای حفاظت از حاکمیت ملت، رئیس سازمان اطلاعاتی نات کیم جونگ چان. رئیس شو، چرا تعداد رای کیم دو جونگ داره میره بالا؟ من میگم افزایش ناگهانی محبوبیتش به نظر موقتی میاد. موقتی؟ طوری که من میبینم به نظرم مردممون توسط کمونیست ها هیپنوتیزم شدن. عملیات خارجی مهمه، ولی مردم خودمون مهمترن. مردممون دارن هیپنوتیزم میشن، انایس فقط یه گوشه وای میشه تماشا میکنه. فکر میکنی اگه از انتخابات ژنرال تا رقابت ریاست جمهوری سال آینده طول بکشه، دیگه شغلی برای من و تو بمونه؟ رئیس جورا، بذار ساده بگم، این شیفتگی به کیم ده جونگه. جلوشو بگیر، قطعش کن. رستوران شبانه هتل میلنیوم. جلو تو نگاه کن. رئیس سلام. رئیس ره، شما چطوری؟ از دیدنتون خوشحالم. آی موچو، دستوی هممون داره برق میزنه. بدون فروختن چیزی فقط با اجاره لوکیشن میتونی سود 1 دهه رو به دست بیارید.
این یه معامله دو سر برده. واقعا درخواست جالبیه. چه؟ هنوزم انجمن داره احتیاط میکنه؟ خودت چی فکر میکنی؟ تبلیغات دقیقا نماد کاپیتالیستای کلاه برداره. اون وقت تو جمهوری ما فیلم برداری بشه؟ مسخره است. آقای جنگ، ما الان هممون یه تیمیم، اینقدر منفی نگر نباشید. رفقا چطوره برید یکم خوش باشید؟ آقای پاک، اگه راستشو بخواید، بله، تبلیغات چیزی نیستن که تیم من بتونه براشون تصمیم بگیره. من باید برم پیونگیانگ. به خاطر این ایده می جنگم و تا سه روز دیگه بهتون خبر میدم. منتظر ما میمونی؟ معلومه که میمونم. من 9 ماه منتظر مونم. سه روز که دیگه چیزی نیست. آها، این چیزیه که خواسته بودید. پول عتیقه هست. رئیس ری، شما به تلافی ساعت تقلبی به هم عتیقه تقلبی دادین؟ دامان عذرخواهی، یه سری دارو که تو کره شمالی پیدا نمیشه براتون آورده. به زودی باها تماس میگیرم. مرز علامت گذاری شده ی نظامی، طرف شمالی پانونجوم، پل 72 ساعت. از پل سال عبور کردیم و داریم وارد MDL 134 میشیم. اتومبیلاتون رو متفرق کنید و به سمت تپه 312 برید. وقتی که رسیدید به نیروهای مسلح گزارش بدید. فورا برید به موقعیت خود. آوریل 1996 تبریکات نظامی در پانونجوم اتاق امنیتی جی اس ای وارد منطقه امنیتی مشترک شدند و بخشی از یک منطقه در پاسخ به این تحریک نظامی نیروهای ایالات متحده در کره یک هشدار صادر کردند و در حال آماده شدن برای هر گونه اقدام بعدی دشمن هستند. ارتش کره به سربازانش دستور داد. از سال 1982 این اولین بار است که به واچون تو میرسید. با این تخطی واضح از قرارداد سال 1953، تحریک نظامی 150 سرباز کره شمالی در منطقه غیر نظامی ایوان تقاضای یک پاسخ رسمی کرده است. رئیس جمهور این حرکت را به عنوان رئیس شوا صحبت میکنه. قربان، میتونم بپرسم تو پانمونجوم چه خبره؟ خدا چی فکر میکنی؟ کمونیست‌ها دارن باز بهمون شلیک میکنن. خوشبختانه هنوز اثری از سلاح شیمیایی نیست. تا اون معامله رو بستی چرا خبری نشده؟ خب منم منتظرم. به خاطر همین راجب پانمونجوم سوال کردم. ممکنه رو معامله تأثیر گذار باشه. پافشاری کن. با اعتقاد به ملتت. تا وقتی که تانکامون به کاخ هم برسن. فهمیدی؟ کیم دجونگ در انتخابات جنرال دچار شکست واضحی شد. تحلیلگرها معتقدند تحریکات اخیر کره شمالی باعث شدند تا رای دهندگان نگرانی‌های امنیتی رو ارجحیت بدن. می‌بینی؟ باید احساسات مردم رو هدایت کرد تا درست رای بدن. به هر حال کارت خوب بود. رئیس از نتایج انتخابات خیلی خیلی راضی بود. همه چیزو تمیز جمع کن که چیزی لو نره. بله قربان. ۲۱ آوریل 1996، 10 روز بعد از انتخابات جنرال، هتل میلنیوم. دولت به طور پنهانی آرد به شمال میفرسته. دولت از طریق چین؟ مرگ مشکوک مرد کره چینی. حس عجیبی بهم دست داده. طوری که انگار پیونگیانگ و سئول دارن مستقل از پکن عمل میکنن. چی باعث شد دکتر جانگ با رئیس ری ملاقات کنه؟ کیم دی جونگ بدون هیچ ضرورتی شما رو تحریک کنه؟
آیا مرگ اون فرد و فعالیت‌های شمال به هم مرتبطه؟ بله آقای پارک، پیونگیانگم. رئیس ری، چند وقت کم پیدا ایم. ببخشید که منتظرت گذاشتم. عیبی نداره، پروژه تبلیغاتی چطور پیش میره؟ در همین مورد شما باید بیای پیونگیانگ. چی؟ پیونگیانگ؟ رهبر بزرگمون کیم جونگ ایل میخوان که شما رو ببینن. ۲۷ آوریل ۱۹۹۶، فرودگاه سونان. پیونگیانگ، ویلای شماره 32. بفرمایید. اگه میخواید بزرگترین شخصیت جمهوری ما رو ببینید باید پاک باشید. اگه ناقل یه بیماری مصری باشید همین به خودی خود ممکنه یه بحران ملی به وجود بیاره. به این به عنوان فرصتی برای بررسی دقیق تر سلامتیتون نگاه کنید قربان. تا نتایج بیاد همینجا منتظر بمونید. یه چیز دیگه، به علت کمبونیگی ممکنه چشماتون سیاهی بره، نگران نباشید. سرگروهبان جانگ موتیک هستم از بخش امنیت دولتی. میخوام ملاقات کننده رسمی پارک سوک یونگ از کره جنوبی رو بازجویی کنم. نام و اطلاعاتتو بیان کن. نام و اطلاعاتتو بیان کن. اسمم پارک سوک یونگه.
از وزارت دفاع کره جنوبی. آقای پارک، لباستون رو عوض کنید و بیایید بیرون. خوب خوابیدی؟ این یه روند الزامیه، پس نذارید ناراحتتون کنه. اگه لو رفتی یا بازداشتت کردن، دولت و NIS همه چیز رو انکار میکنه. تو بدترین موقعیت انتخاب با خودته. داریم وارد مسیر نو میشیم. در وزارت دفاع رو اعلام کن. افسر تیم اطلاعاتی A23. هدفت از اومدن به پیونگیانگ چی بوده؟ یه دستور از موافقم بوده. صحیح. موافقی که دستور رو داده کی بوده؟ به هم بگو. از اولم ازت خوشم نمی اومد. یه افسر اطلاعاتی با یه درجه پایین که فریب کاپیتالیسم خورده. این داستان زیادی ساختگی به نظر نمیاد. از طرف انجمنم یه بار دیگه بهت هشدار میدم. اگه هر ایده اشتباهی راجع به این کار تبلیغاتی داری، نه تنها خودت بلکه نزدیکانت هم رنج میکشن. موافق؟ موافق یه تاجر کیه؟ خب پول دیگه بابا، پول.
پالتو تو در بیار. وقتی با ژنرال صحبت میکنی به چشماشون خیره نشو، به دکمه دوم پیراهنشون خیره شو. مهمتر از همه حرفشون رو قطع نکن یا باهاشون مخالفت نکن. لطفاً اینو یادت نره. ژنرال الان وارد میشم. بنشینید. شنیدم که نوشیدنی نمیخورین آقای پارک. بله، عذر میخوام. در عوض یه لیوان برای شما میریزم. اگه دوباره با هم متحد بشیم در اون روز من یک دیوان از شما میپذیرم. آقای پارک، این پاسخ جسورانه ایه. خب پس بیاین با ذهن باز حرف بزنیم. این کار تبلیغاتی که پیشنهاد شد دادین چقدر میتونه برای جمهوریمون درآمد داشته باشه؟ یه پیش پرداخت 600 هزار دلاری و مجموعاً 5 میلیون دلار در قرار داد. البته طبق تصمیمتون میتونید خیلی بیشتر از اینم در بیارید. تصمیم گرفتن سخت نیست. بیشتر بگو. برای اقدامات بیشتر باید از اتحادیه تبلیغاتو قبول کنیم. بنابراین محصولات کره جنوبی تو کره شمالی عکس برداری میشه. برای این کار باید آزادانه در سراسر کره شمالی لوکیشنمون رو انتخاب کنیم. اگه لوکیشنای مناسبی پیدا کنیم و آگهی بازرگانی بسازیم، تخمین میزنیم که تا 5 سال بتونید 12 میلیون دلار دریافتی داشته باشید. البته این فقط شروعشه. آقای پارک برنامه‌های کاری دیگه‌ای فراتر از تبلیغاتم دارن. ژنرال، لطفاً اجازه بدید کیفی که آوردیم رو باز کنیم. برنامه هتل گردشگری کوه گومگانگ. هتل و تجهیزات مربوط به اون 13 میلیون دلار هزینه دارن که میتونم تقبل کنم. بعد از اون همه سودها به شما و جمهوریتون میرسه.
فرمانده ری. بله جنرال. قرار داد و امضا کن. چشم قربان. این گلدون کوریوسه، سمت ما تبلیغشو بکنید و در جنوب بفروشیدش. بله قربان، بهترین قیمت رو براتون پیدا میکنم. تبلیغات تلویزیونی برای محصولات کره جنوبی به زودی در خاک کره شمالی ضبط می شود. اخیراً یک آژانس تبلیغاتی محلی یک توافقنامه با کره شمالی امضا کرده که راهی به یک دوره جدید در مبادلات شمال و جنوب باز می کند. خبرنگار ما عزمی کرد. قرارداد همکاری تولید تبلیغات تا 5 سال ادامه خواهد داشت که با فیلمبرداری 4 هفته‌ای در آوریل، جوان و سپتامبر امسال شروع میشه. اسب تروایی به قلب کره شمالی هدف گرفته. الان فقط باید حمله را آغاز کنیم. به عنوان یکی از شرایط قبول کار تبلیغاتی، کیم جونگ ایل ازمون میخواد از موزه میوهیانگ عتیقه بفروشیم که شامل 23000 قطعه متعلق به قرن اول قبل از میلاد میشه. از یاپا ارزش کلکسیونش رو 1.5 میلیارد دلار تخمین زدن. حالا سوال اینجاست که کی 1.5 میلیارد دلار پول عتیقه میده؟ اگه پیشنهاد حق انحصاری کوه توریسی گومگانگ و تبلیغاتو بدیم، مطمئنم یکی از کارخونه‌ها قبول میکنه. این اشیایی که اینجاست رو تو کره جنوبی تبدیل به پول میکنم، بقیهشونو وقتی تبلیغات تثبیت شدن حل میکنم. از کمکتون ممنونه. خواهش میکنم. رستوران گومگانگ، کوه گومگانگ روح کره است. کیم جونگ ایل. اونجا رو بگی. کره شمالی اصرار داره که به دلیل بازرسی های IAEA راکتورهای یونگ بیونگ غیر فعال شدن. اگه بتونی بفهمی که راکتور دوباره روشن شده یا نه، این یه سرنخ خیلی مهم راجع به برنامه هسته‌ای میشه. فعلا فقط اجازه بازدید از مناطق گردشگری رو داریم. من کارم با عتیقه ها رو ادامه میدم و دنبال راهی برای دسترسی به یونگ بیونگ میگردم. وارد شدن به ساختمان یونگ بیونگ احتمالاً غیر ممکنه. استاد کیم جانگ هیوک با همون تماس گرفت. اگه بتونی خودتو به 10 کیلومتری راکتور برسونی، یکی از محققای سری مدارک بهت میده. داریم دنبال یکی میگردیم که بتونه به اونجا راهنماییت کنه. فقط منتظر باش. منطقه پیونگان شمالی، ویلای گوریونگ. همه کوریا میخوان کوه گومگانگ و ویکتور رو ببینه، اما بعد از یه مدت دیگه اون قدم جذاب نیست. منظورم اینه که بعضی از برندها ممکنه دیگه اون تصویر رو نخواه. پس میخوای کجا فیلم برداری کنی؟ به ترتیب ویکتور، گومگانگ، پیونگیانگ و گیسونگ، و در آخر میتونیم جایی مثل منطقه یونگ بیونگ رو برای فیلم برداری انتخاب کنی. آهنگ گلای آزادیای کوه یونگ بیونو میشناسی؟ تو کره جنوبی هم خیلی معروفه. این امکان پذیر نیست. یونگ بیون یه منطقه حفاظت شده است. نمیتونیم اونجا فیلم برداری کنیم. قربان، میتونم یک کلمه باهاتون حرف بزنم؟ یکم حساسه، ولی من قبل از اینکه بیام اینجا یه باستانشناس رو دیدم. اون گفت درودخونه یه گوریونگ حدود 5 کیلومتری یونگ بیون چند تا مقبره کشف نشده از زمان گوگوریا هست. اینا چه ربطی به من داره؟ فقط گوش کن. همچین آثار باستانی حتی تو جنوبم فوق‌العاده کمیابن. اگه فقط یه مقبره رو باز کنی ممکنه ارزشش 30 میلیون دلار باشه. میخوای تو خاک کره از قبرا دزدی کنی؟ من فقط میگم، میدونی که رئیس ری
زیاد مشتاق تجارت عتیقه نیست، واسه همین نمیتونم همینطوری مطرحش کنم. ولی اگه تو موافقت کنی شاید تو بتونی مطرحش کنی. راستشو بخوای نیازی به فیلم برداری تو یونگ بیون نداریم، ولی این بهانه‌ای برای باز کردن چند تا مقبره است. در اون صورت با رابطه‌ای که داری خودت از جنرال بخواه. چرا با من لقمه رو میپیتونی؟ اینجوری نگو. اگه بهش امید بدم و بعد اونجا هیچی پیدا نکنم میدونی چی میشه؟ ها؟ فکر کردی اون وقت منو میبخشه؟ اول میبینیم آیا واقعا وجود دارن؟ بعد از اینکه موقعیتشون رو شناسایی کردیم اون موقع به جنرال گزارش میکنی. این ممکنه باعث ترفیع تو هم بشه. اونجوری منم میتونم سود عتیقه‌هامو بگیرم. تو واقعا یه کاپیتالیست کاملی. حالا که تا اینجا اومدیم سعی میکنم رئیس ری راضی کنم که بریم رودخونه یه گورینگو ببینیم. نه، از اونجایی که من مسئول مسائل امنیتیم خودم دستورشو میدم. تو بهترینی، مصمم مثل سرباز. خیلی با رئیس ری فرق داری، خیلی. منطقه یونگ بیون، بازاری نزدیکی رود گوریون. آقای پارک، اینجا واقعا مقبره های سلطنتیه؟ به هر حال یه تحقیق دقیق انجام بده. من و مامورام به جلسه حزب دعوتیم، واسه همین نمیتونیم بهتون ملحق شیم. از حالا به بعد فرمانده ری و فرمانده کیم با هات میان. علامت تایید شده یه حزب. این علامت یعنی تمام آزمایشات انجام شده و الان دیگه کاملا یکی از مایی. ما کره شمالیا طبیعت ساده ای داره. وقتی به یکی اعتماد کنیم حتی شلوارمونم بهش میدیم. متشکرم ازتون. من اینجا منتظرتون میمونم. با فرمانده کیم برو. باشه. خیلی خوب، نفر بعدی تو صف وایسین بابا. ای بابا تو صف وایس آقا. یکم به من طول بدی. با شما مگه نمیشنوی؟ نمیخوام. یکم به من طول بدی. کنار روش کوچولو. بدش کن. چنه لششو بکش. بگی سرشو. نگاه نکن، مستقیم رو برو. همونطور که میدونی محققی که یه هدیه برات داره تحت نظارت شدیده و نمیتونه از منطقه حفاظت شده بیاد بیرون. نصف شب موقع خاموشی میام میبرمت اونجا. تا اون موقع با دنبال مقبره گشتن برای خودت وقت بخر. آقای پارک، منم کشورمو دوست دارم، ولی کشوری که من دوست دارم داره توسط خانواده کیم تبدیل به یه زندان میشه. ببینم از چی داری حرف میزنی؟ جریان منطقه حفاظت شده چیه؟ ما سعی نمی‌کنیم اینجا وقت بخریم. باید سریع اون مقبره‌ها رو پیدا کنیم. پس وقت تلف نکنه و زود باش بیا بریم.
آقای پارک؟ بله. اجازه بدید معرفی کنم. سلام کن. سلام قربان. ایشون پارک سوکیونگ از کره جنوبی هم. ایشون پسرم و همسرم هستم. از دیدنتون خوشحالم. چه خانم محترمی. تو چند سالته؟ از مادرت مراقبت کن. خوش تیپ. فکر کنم همه دیگه اینجا. پس بریم غذا بخوریم. رئیس کیم غذا نمیخوره چون کل شب ندیدمش. دیگه زیاد نمیبینیش. از حالا به بعد ایشون رو تجارت ولادیوستوک تمرکز میکنه. خب یعنی بدون خدافظی رفت. الان کجاست؟ آقای پارک، پروژه تبلیغاتی که راه انداختیم اولین تجربه همکاری 40 ساله بین مردممونه. من اصلا نمیدونم فرمانده کیم طبق فرمان چه کسی عمل میکنه، ولی این میتونه نه تنها به معنی پایان مبادلات شمال و جنوب باشه، بلکه من و هممون به خطر میافتیم. همین الانش هم تو خطر بزرگی هستیم. تو این مرحله دیگه تاجر بودن تو رد نمی کنم. پروژه تبلیغاتی بدون هیچ مشکلی ادامه پیدا می کنه. پس به شدت مراقب کارایی که می کنی باش. دسامبر 1997، سئول، 15 روز مانده به انتخابات ریاست جمهوری. یه ماه قبل از نفوذمون به یونگ بیون به یه مانع برخوردیم. رئیس رای میدونه من کیم؟ اگه داره ندیده میگیره، یعنی پروژه تبلیغاتی که کیم جونگ این تایید کرده نمیشه متوقف بشه. قضاوتش سخته. کیم د جونگ به عنوان کاندید دموکراتیک همچنان بیشترین آرا رو داره. لی هوا چانگ به نظر میاد که درست پشت سرمونه. بیایید یه نگاهی به آخرین شمارش آرا بندازیم. با پیشتازی کیم با 32.1% و در تعقیب اون در جایگاه دوم با 29.8%، اونا فقط 2.3% دارن که این صحنه رو برای مبارزه دو نفر آماده میکنه. بر اساس شهادت استاد کیم و بقیه اطلاعاتی که جمع‌آوری کردیم، اونا به پاکستان سلاح شیمیایی فرستادن و بمب اورانیوم هم ساختن. موقعیت اضطراریه. خب حالا دقیقاً اون اطلاعات دیگه چی هستن؟ تا کی باید به شهادت و حدسیات بسنده کنی؟ برای من حقایقی بیار که بر اساس مدارک واقعی باشه. عذر میخوام. از حالا به بعد اطلاعات هستیو با CIA در میون نذار. بدون مدرک تا قبل از انتخابات نیازی به براش افتن اوضاع نیست. اینو بخش محلی ما به دست آورده. ترسامون داره کم کم به واقعیت تبدیل میشه. هاکسونگ اگه این ادامه پیدا کنه، کار هممون ساخته است. من، تو و تمام ناگز توسط دولت جدید اخراج میشی. سعی کن با شمال تماس بگیری. وقتی نمونده. من از راه‌های مختلفی سعی کردم باهاشون ارتباط برقرار کنم، ولی ارتباط تمام مامورها قطع شده. یه رابطه حتمی هست. ونوس سیاه خیلی خرجش کردی قربان.
من وظیفه دارم که این عملیاتو به موفقیت برسونم. دستورات مقدم تره، بعد عملیات. دستور از طرف کی؟ از طرف ملت، ملت و مردم. رئیس جان لطفا بیا اول انتخابات رو ببریم. واحدمون داره از بین میره، نمیتونیم همینطوری تو کمینگاه بمونیم. قربان، من اصلا اینو نمیفهمم. یه نامه از طرف حزب حاکم؟ تو فقط برسونش. نامه مهر موم شده از پس بازش نکن، فقط همینطوری که هست تحویلش بده. قربان، اونا فکر میکنن من یه تاجرم. اگه یه تاجر همچین نامه‌ای بده به اونا، به هویتش شک میکنن. این ممکنه به معنی فروپاشی کار تبلیغات باشه. نه لزومن، تاجرا و سیاست مدارا همیشه به هم نزدیکن. انتخابات تا 2 هفته دیگه است، باید نقشت رو ایفا کنی. راستشو بخواید این نامه منو یاد انتخابات جنرال میندازه. اگه از طرف حزب حاکم باشه معلومه که به طرف مقابل ضربه میزنه. وقت تو مایل کیم دجون رئیس جمهور بشه؟ میخوای بذاری سرزمین مادریمونم بیفته دست کمونیستا؟ نه، فقط به نظر میاد داریم تو انتخابات دخالت میکنیم. به مدت 37 سال NIC روی کیم دجون تحقیق کرده. اون از لحاظ ایدئولوژیکی خطرناکه. اگه اون انتخاب بشه کره شمالی از خوشحالی میرخصه، مگه نه؟ بله، طبق اطلاعات ما اگه اون انتخاب بشه ممکنه کره شمالی رو تمام کشور نفوذ کنه. این تهدید از سلاح هسته‌ای هم برای ما بدتره، نیست؟ ها؟ قربان، درسته که کار تبلیغاتی سختی های خودشو داره، ولی این فقط شروعشه. اگه تا 5 سال بدون مشکل ادامه پیدا کنه، ما نه تنها راجع به سلاح های هسته‌ای میفهمیم، بلکه هر اتفاقی هم که اونجا بیفته رو متوجه میشیم. پس چرا باید یه هایی بخوایی وارده؟ بس نکن، کاری که میگم رو بکن. سرگور پارک، فکر کردن کاری نیست که تو باید بکنی. اینا اهداف سازمانه. این بارم از سازمان پیروی کن. نه روز قبل از انتخابات، پکن. هشت دسامبر 1997، 3 روز بعد از دادن نامه به رئیس ری، مقامات حزب حاکم در هتل میلینیوم مستقر شدند و بعد از 2 روز هنوز همونجا هن. پدر مدیر اجرایی شرکت تجاری سئول مرد. یه دستور ناگهانی از دفتر مرکزی بهم دادن که برگردم خونه. حالا باید بفهمم که چطور میخوان توی انتخابات ازم استفاده کنن. الو رئیس ری، من جلوی در اتاقتونم، میتونم یه لحظه ببینمتون؟ من نزدیک هتلم، ولی یه قرار ملاقات دارم. من باید یه سند رو بهتون بدم. یه پیشنویس تبلیغات از طرف یه شرکت کره جنوبیه. میدونین همونی که راجع به رفتن به شهر مادر. ببخشید، ولی فقط کاغذو برمی‌دارم و میرم جلسه. خیلی خوب، خوبه. پس من توی اتاق منتظرتون میمونم. بهم گفت تو اتاق منتظرش بمونه.
کدوم اتاق حرف میزد؟ رئیس، به گفته خودتون تو اتاق منتظرتونم. من نگفتم کسی را ندید؟ برو پیشش بمون. آقای پارک چی شده؟ رئیس ری کجاست؟ گفتیم شاید تنها باشین و یه سوالم داشتیم. جدن؟ بشینید، خونه خودتونه. رئیس ری، چرا دیدنتون انقدر سخت شده؟ از من دوری میکنین؟ آره؟ آقای پارک، این حرفو نزنین. من درگیر وظایف حزبم. امشب شامو با هم بخوریم. حتما. یه نگاهی به این پیشنویس بندازین. راجع به سفر یه پیرمرد تبعید شده است که به شهر مادریش برمیگرده. فعلا خدافظ. شماره 64 در حرکت، آماده باشید. نماینده پارک هستم. نماینده یون هستم. رئیس شوا، فرمانده عملیات خارجی در NIS. ممنون که بهمون وقت دادید. ما راجبه صحبت کردیم، ولی به این نتیجه رسیدیم که اگه یه هفته قبل از انتخابات راجبه کیم د جونگ تبلیغات کنیم یا کنفرانس خبری بذاریم، تأثیری که دنبالشیمو نمیذاره. در این صورت بگید چی میخواید؟ یه حرکت نظامی مثل زمان تبلیغات جنرال لازم نداریم؟ ولی این بار نه فقط چلیک چند تا اسلحه، بلکه به چیزی احتیاج داریم که اعتماد مردم رو متزلزل کنه. امنیت از همه چیز مهمتره. پس بهتره به کیم رای ندم یه همچین چیزی. پس سلاح‌های هسته‌ای تنها انتخاب هست. تو همچین جلسه مهمی شوخی نکن. یه دقیقه صبر کنید. شمال واقعا سلاح هسته‌ای داره؟ چه اهمیتی داره؟ اگه تا روز انتخابات مردم کره جنوبی فکر کنن که داریم، کافی نیست؟ خوبه. در واقع حرکات نظامی در منطقه غیر نظامی یا زیر دریایی های دریای شرقی دیگه قدیمی شده. مردم بهشون عادت کردن. کافیه. این خیلی فراتر از محدوده ی قانونی ماست. اینطوری نگید. آدمای اینجا نماینده های اصلی شمال و جنوبن. فقط خواسته هاتون رو به همون بگید. ببخشید وسط حرفتون. به نظر میاد نماینده هامون نظرشون رو اعلام کردن. برای اینکه عوامل اجرایی صحبتاشون رو بکنن به همون اجازه میدین لطفاً؟
بسیار خوب، میرم یه سیگار بکشم. روک و راست صحبت میکنم. مسئله ی اتمی برای اداره ما فوق‌العاده حساسه. اگه بپیچه که شمال انرژی هسته‌ای داره، ما هم مقصر شناخته میشیم و به انتخابات هیچ کمکی نمیکنه. پس با یه حمله ساده پیش بریم. دازی توی منطقه غیر نظامی مثل دفعه قبله؟ من راجع به یه کاری مثل دفعه پیش حرف نمیزنم. تمرین کردن کافیه. الان وقت اجرای اصلیه. در 5 جزیره دریای غربی در امتداد خط آتشبس سابق یه حمله درست حسابی میخواییم که شبیه جنگ واقعی باشه. خوب گوش کنید چی میگم. تو هر کاری حد و مرزی هست که نباید ازشون رد شی. حالا کار تبلیغاتی داره به گرم کردن روابط شمال و جنوب کمک میکنه، ولی اگه تو مرزای آتش بس تحریکات نظامی انجام بدیم، تمام روابط شمال و جنوب کاملا یخ میزنه. باید خودداری هم بلد باشی. خب البته صحبت کردم با فردی که کاملا طرز فکر متفاوتی داره ناامید کننده است. خب 40 سال اخیر روابط شمال و جنوب همیشه یخ زده بود. حالا دیگه یخش خیلی ضخیمه. پس چه فرقی میکنه که یکم دیگه یخ بزنه؟ رئیس ری، ما نهایتاً از دستورات حزب پیروی میکنیم. درخواستشون رو بفرستین و منتظر تصمیم اونا باشین. خب به هر حال این وظیفه شماست که خواسته های ما رو بهشون برسونید. پس لطفاً از حزب بپرسید. برای شروع به خاطر تلاش های شمال، این بار نه با آرت بلکه با دلار آمریکا پرداخت میکنیم. چه حرکت جسورانه ای؟ رئیس ری، من یه درخواست مستقیم به دفتر پیون گیانگ میفرستم. سرده. خوب حرفاتون رو زدین. خب من اخیراً با یه مقام سیاسی کره شمالی حرف زدم. اون گفت مردم شمالم کیم دو جونگ رو نمیخوام. یه مقام سیاسی کره شمالی؟ هممون که اینجایی، منظورتون چیه؟ حزبم معتقده که سر و کله زدن با سیاستمدارای کارکشته جنوب آسون نیست. به علاوه دولت جنوب خیلی وقته که کیم دو جونگ رو متهم به کمونیست بودن کرده. شمال کیم دو جونگ رو نمیخواد و شنیدم که خیلی از شهروندها هم اینطور فکر میکنن. پس اگه انتخاب بشه ممکنه برای مقابله با اون سیاستهای ضد کمونیستی قوی تری وضع کنه. فرمانده جانگ، مراقب حرف زدنت باش. درسته، کره شمالی برای زنده بوندن دیگه دشمن احتیاج داره. اگه کیم طرفدار شما رای بیاره نمیتونین ازش انتقاد کنین.
خب پس این معامله به سود جفتمونه، درسته؟ فرمانده جنگ. به علاوه کیم ده جونگ قدش بلنده، بنابراین رهبر عزیزمون مجبور میشه از پایین به بالا نگاه کنه. همچین اتفاقی نباید بیفته. جنگ موتیک هستم از سازمان امنیت دولت. حزب تایید کرده ولی رئیس دستور داده بخش امنیتی $400,000 رو برای تهیه مهمات نظامی خرج کنه. طبق دستورتون عمل میکنم فرمانده. حزب پذیرفته. آفرین. رئیس کارتون عالی بود، فوق‌العاده بود. توسط کره شمالی نجات پیدا کردی. آره. زنده باد. دستاورد بزرگی بود. زنده باد. زنده باد. زنده باد کیم جونگ ایل. متاسفم قربان، یه مورد اضطراری بود، برای همین قواعد زیر پا گذاشتم. هر چقدرم که ضروری باشه، فکر نمی‌کنی این کار برای یه جاسوس خیلی خطرناکه؟ قربان، رهبر کره شمالی دیوونه یه کمونیسته، درسته؟ یه حقیقت محض. پس نباید اجازه بدیم که کیم ده جونگ رئیس جمهور بشه، چون طبق حرفای شما اونم یه کمونیسته. چرا واضحاتو بیان می‌کنی؟ ولی من شنیدم کره شمالی هم نمیخواد کیم ده جونگ انتخاب بشه. کمونیستا یه کمونیستو نمیخوان. تو روشون شنود گذاشتی؟ جواب منو ندادین. شما که خودتون یه کمونیستین، چرا علیکه یه کمونیست دیگه این؟ میفهمم چه حسی داری. خب تو زمان زیادی توی کمپ‌های کمونیستا و کاپیتالیستا تمومش کنید لطفا. حرف موافق تو قطع میکنی؟ باید یکم بزرگ شی. اگه دیده تو باز کنی، خب یه روزی میفهمی که میفهمی من چی دارم میگم. این چیزی که اسمش سیاسته، درکش با منطق آدمای معمولی سخته. لطفا انقدر چرت و پرت نگو. نمیتونی یکم صادق باشی؟ گروهی که تو توشی همیشه به دشمن احتیاج داره و تو از اون دشمن برای ترسوندن مردم استفاده میکنی، چون میخوای قدرت خودتو حفظ کنی. چی داری میگی؟ من دارم سعی میکنم به خاطر مردم جلوی کیم ده جونگو بگیرم. کار کردن برای مردمم شبیه کار کردن برای حزب حاکمه؟ من تا الان زندگیمو، خانوادمو به خطر انداختم تا به ندای کمک کشورم پاسخ بدم. پس تا وقتی که بتونم ماموریتمو به پایان برسونم، لطفاً ازم حمایت کنید. پارکس میگوان که من تو رو فرستادم که به کمونیستان نفوذ کنی، ولی میبینم که اونا به تو نفوذ کردن. بنابراین سرگور پارک، بنوست سیاه. یه بار وقتی به خط آسمون پکن نگاه می کردم، یه چیزی بهم گفتی، این که بعد از اصلاح چین تو مدت کوتاهی تغییر کرد.
بعد از باز کردن در چینم مشکلاتی پیدا کرد. با این حال حداقل فکر کردی که ارزش امتحان کردن رو داره. رئیس ری، کار تبلیغاتی فقط راجب پول نیست، بلکه راهی برای تغییر از طریق ارتباط با جنوب. اون موقع منظورت همین نبود؟ درسته. تو با چشمای خودت این قضیه رو دیدی مگه نه؟ الان 3 میلیون از هموطنانم دارن بر اثر گرسنگی و سرما میمیرن. بچه‌هایی که تازه میخوان اولین قدمشون رو بردارن فقط یا خون بالا میارن و میمیرن یا فقط به خاطر 10 دلار فروخته میشن. چرا به من اعتماد داری؟ چون این تنها چاره‌ایه که دارم، ولی حالا دیگه تموم شده. نظامی‌ها را افتادن. اینطور نیست. یه کار دیگه هم هست که میتونیم انجام بدیم. قربان، کاری که ما راه انداختیم دوتا معنی داره، هم به معنی تجارته و هم به معنی جسارت. قربان، شما یه جسارت دیگر رو با من امتحان میکنی؟ رفقای کره جنوبی بدون من موفق نمیشن. سراهر انتخابات میدونن میان اینجا، ازم میخوان تیر اندازی کنم، موشک بزنم، چیکار کنم دیگه؟ باید به هموطنام کمک کنم، مگه نه آقای پارک؟ نگرانی من اینه که این کمک کردن نباشه، بلکه اونا ازتون استفاده کنن. آقای پارک، چیزی که راجع به مردم منو شگفت زده میکنه اینه که چند ماه بعد از تولد حرف زدن رو یاد میگیرن، ولی چندین دهه بعد هم سکوت کردن رو یاد نمیگیرن، حتی اگه عمرشون رو کوتاه کن. از نگرانیتون ممنونم. حالا برید. چیزی که من میخوام بگم اینه که اگه تحریکات نظامی اتفاق بیفته، هم کار تبلیغات هم عتیق جات احتمالاً تموم میشه. فکر میکردم آدم باهوشی هستی، ولی الان میبینم که مهارت‌های تحلیلگریت خوب نیست. من به خاطر حس هموطنی درخواستشون رو قبول میکنم. پس چرا فکر میکنی این کار به ضرر کار تبلیغاتی میشه؟ اگر نتیجه انتخابات اونطوری که شما انتظار دارید پیش نره، اون وقت چی میشه؟ منظورم اینه که اگه برخلاف تحریکات نظامی کیم دجونگ رای بیاره. جنرال، حرفای پارک الزاماً هم اشتباه نیستن. بر اساس اطلاعاتی که در جنوب جمع آوری شده، بین همه مردم یه سری شک و شبه هایی راجع به اتفاقاتی که در پانمونجوم در انتخابات جنرال گذشته اتفاق افتاد در حال گسترشه. پس اگه اقدام شما باعث یه پاسخ منفی بشه و کیم دجونگ انتخاب بشه، کار تبلیغاتی ممکنه کاملا از بین بره و تجارت عتیق جات که بودجه سیاست هاتون رو فراهم میکنه فرو بریزه. بیایید اینجا. تو رئیس اطلاعات جنگ هستی؟ سرهنگ جنگ موتیک هستم قربان. حتما همه چیزو شنیدی، نظرتو بهم بگو. اگه دستور رسمی شما لغو بشه، کره جنوبی نظام ما رو حقیر میبینه. اگه کسی مخالف اینه، فقط به خاطر دروغای کاپیتالیستای خائنه. اگه رئیس جنگ از روی وفاداری حرف میزنه، پس اشتباه نمی کنه. ولی فکر نمی کنم همه در امنیت دولتی از روی وفاداری از این حرکت حمایت کنن. این دیگه یعنی چی؟ به شما گفته شده
کره جنوبی به خاطر این کار 3.6 میلیون دلار بهتون پرداخت میکنه. البته مقدار پیشنهاد شده اصلی 4 میلیون بوده. میتونین حدس بزنین 400,000 دلار دیگه کجا رفته؟ یکی از بین فرمانده هامون داره با جنوب دست به یکی میکنه که منو گول بزنه؟ آوازی های خائن، شما از این موضوع خبر داشتید؟ هنوز تایید نشده بود. پس یعنی ممکنه این حرف حقیقت داشته باشه؟ منو ببخشید، به خاطر سهل‌انگاری‌هامون بوده. به لطف تصمیمات بزرگتون اخیراً چیزهای زیادی به دست آوردید. تبلیغات و توریسم، تهدید دیدار خانواده‌های از هم جدا شده، سودا و ترقی‌های چشم‌انداز ملتمون. مهمتر از همه، شما تونستین با ایجاد مصالحه اراده و بزرگواریتون رو به کل جهان نشون بدین جنرال. اما جنرال، اگه قبل از انتخابات دستور اقدام نظامی بدی، تمام اینا از بین میره. به خاطر 4 میلیون دلار حاضرید سودی که ارزشش 100 برابره رو از دست بدید؟ رای میونگ اون، این حرکت نظامی در کنار خط آتش بس یه آبروریزی ملیه. یه تحقیقات کامل انجام بده و تمام خائنها را ریشه‌کن کن. طبق دستوراتتون عمل میکنم جنرال. تمام قراردادها با سیاستمدارای جنوبی از جمله اقدام نظامی متوقف میشن. به هر حال تا به الان هم نشون دادیم که اگه بخوایم میتونیم روی انتخابات جنوب تأثیر بذاریم. قانون جون، منطقه محافظت شده ی مرزی پست 1 کاملا پاکه. 3 روز قبل از انتخابات اتاق امنیت NIS. ببینم خوب بررسی کردی؟ بهت گفتم واحدهای خط آتش بس موازی با پست 38 رو نگاه کنی. قربان، من هدفو بررسی کردم، ولی اون با پرواز کوریو ایر از پکن به پیونگیانگ رفته. چی؟ آوازی! کیم دا جونگ در استانهای گوانگجو، دیجه اون و گیونگی پیش دازه، در حالی که لی هوا چانگ در اولسانگ پیش دازه. در حال حاضر رأی های مناطق مختلف این بودند. وقتی که اطلاعات بیشتری به دست بیاریم اعلام میکنیم. رئیس جمهور بعدی چه کسی خواهد بود؟ سلام، وقتتون بخیر. خوش اومدی.
خیلی وقت بود که میخواستم یه هدیه بهت بدم. خیلی ناچیزه، ولی اگه خوشت اومد لطفاً قبولش کن. مردی با روحی جسور. بفرمایید. بعد از اینکه برگردی کی میتونم ببینمت؟ مطمئنم به خاطر تبلیغات زیاد هم دیگر رو میبینی. مگه چی قراره تغییر کنه؟ خب نوشیدنی میخوری؟ البته که میخورم. خب به امید تبلیغاتی که کوره رو تغییر میده. نوشه جان. راجبه حمله 5 جزیره به جز ما دیگه کی ازش خبر داشت؟ با احتساب ما ستا اینجا و نماینده یو که به آمون اومد مجموعاً 5 نفر. اون یکی کیه؟ یه مامور سیاه از کارمون تو پکن. اون روی مقامات شمالی شنود گذاشته بود و اتفاقی شنیده. میشه بهش اعتماد کرد؟ معلوم نیست. یه جورایی ساکتش کنید. این تنها راه نجات جونمونه. هر اشاره‌ای که به موضوع هسته یک کره شمالی شده رو پاک کن، چون رئیسو به درد سر میندازه. به ویژه روی این تاکید کن که سفرهایی که به شمال داشته تنها و بدون اجازه ما بوده، تا ما بتونیم از قانون امنیت ملی استفاده کنیم. قانون امنیت ملی؟ اسپانسر تبلیغات کره شمالی اسه؟ بله درسته. در اون صورت کاری کن طوری به نظر بیاد که یکی از رقباش روشت با کیم جونگ ایل بدون تایید انایس، مثل یک کارخونی رقیب که از کار تبلیغات کینه داره. قربان یه بسته دارید. جاسوس ونوس سیاه که در گزارشات لو رفته بیشتر از همه اسمش آمده است، گفته شده یک مجری تبلیغاتی به نام پارک است. او اخیراً مخفیانه از کره شمالی دیده کرده و اسرار نظامی را به شمار داده است. اهمیت اون برای کره شمالی از اینجا معلوم میشه که اون حتی با کیم جونگ ایل ملاقات خصوصی داشته. رئیس ره گزارش لو رفته از جاسوس های انایس. ونوس سیاه، می فهمی این یعنی چی؟ یه جاسوس ما رو گول زده و با رهبر ملیمون ملاقات کرده. این چیزی رو عوض نمی کنه. چیزی رو عوض نمی کنه؟ تو چقدر ساده‌ای؟ بهت هشدار داده بودم مگه نه؟ همه چیزو توضیح میدم. زحمت نکش. من و تو فقط داشتیم به خاطر کشورمون کار میکردیم. قضیه شخصی نیست.
به ما بپیوند. اون وقت امنیت تو و خانوادت رو تضمین می کنم. همونطور که تو فقط یه سرزمین مادری داری، منم همینطوریم. لطفاً از خانوادم محافظت کن. کره جنوبی هم چه کشور جالبیه. چطور ممکنه یه سازمان اطلاعاتی اطلاعات مامورای خودش رو لو بده؟ هر چقدر سعی میکنم نمیتونم بفهمم. حزب هنوز نمیدونه، ولی حد اکثر یک ساعت طول میکشه. با این کارت شناسایی هیچ کس جلوی خروجت از پیونگیانگو نمیگیره. پس هرچه زودتر از مرز رد شو. بعدش چه اتفاقی برای تو میفته؟ من اقتصاد کاپیتالیست خوندم و تنها کسی هم که میتونه درآمدهای ارزی رو پیش بینی کنه. بنابراین قطعا منو نمیکشن. نه؟ گذرنامه. کنترل هویت. ریم چون جون هویت توسط کیم جونگ ایل تایید شده است. عوض میخوام قربان، شب بخیر. کارت شناساییتون. امیدوارم بتونیم بازم همدیگر رو ببینیم. قولی که به هم دادیم من هر جور شده بهش عمل میکنم. اگه دیدار دوباره تو سرنوشتمون باشه، پس حتما یه روزی اتفاق میافته. بعد از اون روز هیچ کس تو پکن کسی رو تو مکانهایی که ری میرفت ندید. فرمانده ری میونگ اون حزب احضارتون کرده. سه سال پیش اینجا برای اولین بار رئیس ریو دیدم. مردی که اونم میگفت کره شمالی باید تغییر کنه.
اون میتونه بازم به اینجا برگرده؟ حتی نمیدونم خانواده‌اش زندن یا نه. دفتر دادستانی یک تیم ویژه گردآوری کرده که روی پرونده طوفان شمالی از انتخابات قبلی تحقیق کنند. از اونجایی که فعالیت نظامی سال 1996 در منطقه غیر نظامی هم مشکوک به مورد دخالت انتخاباتی اعضای کلیدی حزب حاکم مشکوک واقع شدند. تحقیقات داخلی در NIS نشون میده که در انتخابات توسط تیم عملیاتی خارجی به فرماندهی رئیس ال دخالت شده. تجدید دیدار اعضای خانواده های جدا شده ادامه پیدا کرد و NIS به یه سازمان دیگه تبدیل شد. من چرا جاسوس شدم؟ این همه مدت به خاطر چی می جنگیدم؟ پنج سال بعد، سال 2005، شانگهای، استودیوی فیلم برداری. همه متمرکز شدن روی این که آیا این پروژه میتونه به عنوان یه انگیزه برای آروم کردن آشوب‌های اخیر روابط شمال و جنوب باشه. نگاه کن اونه، لی هیوریه، ها؟ نسبت به تو تلویزیون کوچولوتر به نظر میاد نه؟ اشتباه کردم، باید قبل از فیلم برداری بهش سلام میکردم. بیخیال، انقدر احمق نباش. برو بابا. ده سال طول کشید تا به اینجا برسم. یوری، ایشون جومینگی از شما هستن و ایشون لی یوری از جنوب. سلام کنید. سلام. شما چند سالتونه؟ من متولد 1980 دادم. پس منو به عنوان یه خواهر بزرگتر در نظر بگیرید. اومدم به اینجا سخت بود؟ نه، خوب بود. امیدوارم ببینم تو. اینجوری از من خوشحال شدم.
ارائه‌ای از نماوا. در جوان سال 2010 ونوس سیاه به دلیل تخطی از قوانین امنیت ملی و تجارت با کره شمالی بازداشت شد. او تقریبا به شکستن تمام قوانین امنیت ملی محکوم شد، از جمله جاسوسی، عبور از مرز، همکاری با دشمن و غیره. او در می سال 2016 پس از 6 سال زندان آزاد شد. 2 سال بعد در می 2018 کره با تحول جدیدی روبرو می شود، دیدار مجدد رهبران شمال و جنوب پس از گذشت 11 سال از اولین دیدار.